سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان و همراهان عزیزم در کانال. خوشحالم که یک بار دیگه با یک کار دیگه در خدمتتون هستم. همونطور که قول داده بودم، فصل دوم از مصاحبه با لاسرتا زن رپتیلیان تقدیم شما عزیزان میشه به صورت یک جا و در یک کار. امیدوارم از دیدنش لذت ببرید و اگر محتوا رو مفید یافتید با دوستانتون به اشتراک بذارید. لطفا منو با لایک و سابسکرایب حمایت کنید و در قسمت نظرات بهم بگید کارو چطور ارزیابی میکنید. ممنون که تا به اینجا همراه من هستید. در ادامه شما رو دعوت میکنم به دیدن این کار. از همه شما ممنونم. فصل دوم و پایانی مصاحبه با لاسرتا زن رپتیلیان. کسانی که فصل اول این مصاحبه را تماشا کردند میدونن این مصاحبه توسط اولکی از سوئد با لاسرتا انجام شده و بعد هم منتشرش کرده. اما مثل همیشه من فقط آنچه بر اساس دانش کم خودم فکر میکنم درسته و دلایل و نشونه‌های تاییدشون وجود داره رو با شما به اشتراک میذارم. اما در نهایت قضاوت با شماست. خوشبختانه برخلاف بقیه کسانی که اقدام به انتشار این مصاحبه کردند، با زبونهای مختلف و با انتقادهای منفی روبرو شدن، تا الان شعور و آگاهی مخاطبان و همراهان عزیز کانال بنده را از این موضوع مستثنا کرده. بابتش از همه شما متشکرم. اما با توجه به روندی که بقیه منتشر کنندگان مصاحبه تجربه کردن و مشکلات عجیب که در یوتیوب براشون ایجاد شده، اگر چیزای عجیبی رخ بده من هم تعجب نمی‌کنم. لطفاً با عضویت در کانال و لایک کردن ویدیوها از من حمایت کنید و اگر مطالب مفید یافتید در اشتراک گذاری آنها با دوستانتان کوشا باشید. در خاتمه میخوام مجددا تاکید کنم کاری که من انجام میدم فقط به اشتراک گذاشتن مطالبی است که بر اساس مستندات و قرائن موجود با اطلاعات کم و ناقص خودم در مورد درستیشون به یقین نسبی رسیدم. ولی هر شخصی آزاد خودش تصمیم بگیره که اون چه میبینه رو باور یا رد کنه. در نهایت تصمیم با شماست. تاریخ مصاحبه 27 آوریل 2000. گفته‌های اولکی. جلسه دوم با ارزیابی سوالات و نظرات مختلف آغاز شد. اظهار نظرها در مورد مصاحبه اول کاملا متغیر و شامل نظراتی متفاوت از کاملا مذهبی تا اظهار نظرهایی با مخالفت متعصبانه می‌شدند. اغلب در این نظرات خزندگان به عنوان افرادی از نیروهای تاریک دیده می‌شدند. نظرات در مورد این تماس با گونه خزندگان به طور کلی منفی بود. من نمیخوام در اینجا به توضیح مفصل بپردازم، در مورد ایده‌های غلط و رادیکال صحبت کنم. سوال اول: وقتی این نظرات مذهبی و گاهن خصمانه را از انسان‌ها میخونی، چه فکر میکنی و چه احساسی بهت دست میده؟ فکر میکنی چرا اینقدر جو منفی علیه شما وجود داره؟ پاسخ: از اینکه من اصلا عصبانی نشدم تعجب میکنید؟ من قبلا انتظار چنین واکنش‌های افراطی از نوع شما رو داشتم. افکار منفی در گونه‌های شما ناشی از شرطی شدن این افکار در ناخودآگاه شماست. این نوع افکار در گونه شما از زمانهای بسیار دور و از زمان ساختن سومین تمدن از نوع شما در افکارتون وجود داره. از نظر بیولوژیکی این اطلاعات شرطی به صورت ژنوم از نسلی به نسل دیگه منتقل میشن. شناسایی گونه من به عنوان نیروی تاریکی از مقاصد اولیه الوهیم بود. الوهیم دوست داشت اونها رو در نقش نیروهای نور ببینید. اگر انتظار داشتید من با شنیدن این نظرها ناراحت بشم و آنها رو با خودم بگیرم، باید شما رو تا حدی ناامید کنم. چون این افکار تقصیر شما نیست. این طرز فکرت شما چیزی است که از اجدادتون به ارث رسیده. سرعت پیشرفت بسیاری از شما در رسیدن به آگاهی واقعا باعث ناامیدی ما میشه. چون بسیاری از شما ذهن بیدار و نیروی درونی یا ایمان قلبی لازم رو برای غلبه بر این افکار شرطی که در ذهنتون جایگذاری شده ندارید. اگر آگاهی و بیداری ذهن در درون شما اتفاق بیفته، میتونه بهتون کمک کنه که به این افکار شرطی غلبه کنید. همونطور که قبلا گفتم، ما در چندین قرن گذشته مستقیما با شما در تماس بودیم. قبایل ابتدایی بشر دیدگاه مشترکی در رد تا بیزاری کامل از ما داشتند. به نظر میرسه که اکثر افراد متمدن و مدرن شما هنوز تمایل ندارن خودشون آزادانه و با آگاهی فکر کنن. برعکس، آنها توسط نوعی برنامه‌نویسی و دانش دینی بارگذاری شده در مغز شما توسط الوهیم هدایت میشن. به همین دلایل من چنین نظرات منفی را بیشتر سرگرم کننده میدونم تا توهین‌آمیز. زیرا این نظرات شیوه تفکر تعریف شده ای را که ما در مورد شما مدعی هستیم تایید میکنه. سوال: آیا واقعا همونطور که قبلا گفتید شما گونه منفی یا از نیروهای تاریکی نیستید؟ پاسخ: چگونه به این پاسختم؟ مردم شما هنوز افکار ابتدایی دارن. این چیزی که کاملا ناشی از یک سری تعاریف و موضوعات کلی است.
به بیان ساده، ما قطعا نباید به هیچ گونه‌ای این صفات را که همشون خوب یا بد هستن تعمیم بدیم. در هر نژاد و گونه زمینی و فرازمینی افراد خوب و بد وجود داره. این حتی برای خود شما هم صدق میکنه، اما مطلقاً چیزی به نام نوع تماما بد وجود نداره. این درک شما از خیر و شر واقعا ابتدایی است. شما به چیزهای اعتقاد دارید که سازندگان شما از قدیم باور داشتند. هر گونه شناخته شده، حتی پیشرفته‌ترین گونه، شامل تعداد زیادی از آگاهی‌های فردی است. این روح‌های خودکفا می‌توانند آزادانه یک سبک زندگی را برای خود تعیین کنند. شما در یک نقطه‌ای با دید محدود قرار دارید. شما نمی‌توانید نژادهای پیشرفته را با کلمات خوب یا بد تعریف کنید. حتی گونه‌های فرازمینی که ذاتاً تمایل به خصومت و دشمنی با شما دارند، نمیتونید مستقیم به اونها را به گونه‌ای متهم کنید که بد هستند. حتی در نژاد انسانی شما افرادی هستند که خلاف قانون عمل میکنند. آنها دلایل خاص خودشون برای این انجام آنها خودشون رو بد نمیدونن. هر گونه ابتدا علایق خودش رو تعیین میکنه. طبقه بندی این امر به عنوان خوب یا بد واقعا یک فکر ابتدایی و بدوی است. همه گونه‌ها از جمله شما ملاحظات زیادی را برای بقای خودشون مد نظر قرار میدن. هر کسی و یا هر گونه‌ای توضیحات و دلیل خاص خودش رو داره. حتی در بدترین و به ظاهر اتفاقات منفی، اونها توجیهات خودشون رو دارن. اما لطفاً به این نکته توجه کنید. چیزی به نام نوع مطلقاً بد یا مطلقاً خوب وجود نداره. زیرا هر گونه‌ای از افراد مختلفی تشکیل شده که تصمیمات شخصی و فردی خودشونو میگیرن. سوال: در نامه‌هایی که دریافت کردم از من پرسیده شد میتونی در مورد مسائل مهمتری با جزئیات صحبت کنی؟ فیزیک پیشرفته که دفعه قبل در مورد صحبت کردی برای اکثر مردم بی‌معنی و در واقع قابل درک نبود. به عنوان مثال، یوفوها چگونه کار میکنند؟ چگونه پرواز میکنند؟ چگونه آن مانورها را هدایت میکنند؟ پاسخ: آیا آنها را باید برای مردم توضیح دهم؟ همه چیز که به این سادگی نیست. اجازه بده یه دقیقه فکر کنم. من همیشه باید از کلمات ساده، بسیار ساده، برای توضیح اصول اولیه نوعی علم دانشگاهی به تعبیر شما استفاده کنم. این یه نوع علمه. بیایید این روش رو امتحان کنیم. شما باید در مورد برخی از حقایق اساسی شفاف باشید و اونها رو قبول کنید. اولین چیز اینه که شما باید مفهوم جهان فیزیکی رو به بخش‌های مختلف تقسیم کنید. زیرا هر وجودی از لایه‌های مختلفی تشکیل شده. این لایه‌های مختلف باعث ایجاد نوعی توهم مادی در ذهن شما میشن. درک شما از دنیای فیزیکی مبتنی بر درک ساده از این نوع توهمه. گفتن اینکه در وضعیت گازی برای ماده چه اتفاقی میفته و پیامدهای تبدیل به وضعیت گازی چه چیزهایی میتونه باشه فقط باعث سردرگمی شما میشه. البته لازم نیست نظرات و تفکرات اصلی و علوم پایه‌ای رو فراموش کنید یا جور بریزید. ماده همیشه میتونه در برابر گرانش به از دست دادن جرم کامل برسه و به انرژی خالص تبدیل بشه. جابجایی ماده در سطوح گرانشی ظاهرا باعث میشه که ماده جامد در هوا پرواز کنه. این روش تا حدی توسط ما و بیگانگان استفاده میشه. اما شما انسان‌ها در یک سطح واقعا ابتدایی حرکت میکنید. ولی از اصول مشابه با همون که ما استفاده میکنیم در پروژه‌های نظامی مخفی خود استفاده میکنید. این فناوری به طور تصادفی توسط بیگانه‌های دیگر به شما منتقل شد. طبق اطلاعات من شما در تحقیقات خود با مشکلات زیادی در بحث تابش پرتوهای هسته‌ای مواجه شدید. دانشمندان زیادی به دلیل اختلالات شدید تشعشع جان خودشون از دست دادن. شما با نیروهای ناشناسی بازی میکنید، اما اون دانشمندان برای یک هدف بزرگ مردن: پیشرفت فناوری شما. سوال: آیا شواهد علمی برای قدرت‌های ماورالطبیعه وجود داره؟ پاسخ: بله، برای توضیح این موضوع باید برخی واقعیت‌های فیزیکی را پذیرفت. در واقع هر چیزی که می‌بینید توهمی از ماهیت واقعی جهان است. به عنوان مثال، این میز، مداد، این دستگاه فنی در واقع وجود ندارند، فقط تمرکز انرژی هستند. هر چیزی که می‌بینید، هر موجودی، هر سیاره‌ای، ستاره، همه چیز انرژی است. متوجه شدم تو را کمی گیج کردم. بهتر است این توضیحات رو همینجا متوقف کنم و ادامه ندم. خیلی لطفا ادامه بده. نیروهای ماورالطبیعی ملموس چگونه به وجود می‌آیند؟ باشه، بیایید یه چیز ساده‌تر رو امتحان کنیم. باز هم کاملا نمیتونه درست باشه، اما بیاین از این روش استفاده کنیم. هر زمان نیاز باشه ذهنی تحت تاثیر قرار بگیره، مراحل کلی معتبری برای آن تنظیم شده. احتمالاً وقایع ماورالطبیعه برای شما شبیه علومی غیبی یا جادویی به نظر میرسند. این به این دلیل است که شما درک اولیه برای دید پیشینه این رویدادها را ندارید.
همه پدیده‌های ماوراطبیعه منشأ کاملا علمی دارند. ما با این نوع اطلاعات بزرگ می‌شویم، می‌دانیم چگونه از آن استفاده کنیم. ما با علوم تئوری و عملی آشنا هستیم، اما شما نیستید. بنابراین شما واقعا درک نمی‌کنید که در دنیا چه اتفاقی می‌افتد. شما فقط یک طرف آن را می‌بینید. هیچ جادویی وجود ندارد. فقط علم بسیار پیشرفته است. هر چیزی که به عنوان سحر و جادو طبقه بندی می‌کنید فقط بخشی از علم است. فقط اگر این را بفهمید یک قدم جلوتر خواهید رفت. توضیحات من در این مورد تا همینجا کافی است. لطفاً سوالات دیگری را بپرسید. بیایید در مورد بشقاب پرنده‌ها صحبت کنیم. نظر شما در مورد اشراف به علوم یوفوآ توسط دولت‌های ما و رسیدن به نقطه‌ای که بتوانند پروژه‌های خود را شروع کنند چیست؟ در مورد حادثه رازول چه می‌توانید بگویید؟ پاسخ: حادثه رازول اولین مورد نبود. من مورخ نیستم. اطلاعات من در مورد این رویدادها در تاریخ شما احتمالاً چندان جامع نیست. تنها چیزی را که میتوانم در مورد آن زمان و وقایع رخ داده برای شما توضیح بدهم به این صورت است. اجازه بدهید کم فکر کنم و تاریخ‌ها را به یاد بیاورم. بین سالهای 1946 تا 1953 بر اساس مقیاس زمانی شما سفینه‌های فرازمینی به سطح زمین سقوط کردند. در آن حادثه که شما آن را رازول مینامید تنها یک کشتی بیگانه نبود، بلکه 2 کشتی پس از برخورد در نقاط مختلف زمین سقوط کردند. اینها واقعا اولین برخوردها نبودند. سفینه‌های دیگری در سال 1946 سقوط کردند. با این حال آنقدر آسیب دیدند که قابل استفاده نبودند. میدان مغناطیسی زمین واقعا پایدار نیست و در معرض تغییرات چرخه‌ای است و در شرایط نامساعد گرداب مغناطیسی ایجاد می‌کنند. هرگاه یک سفینه وارد گرداب بسیار قوی شود، نیروهای پیشران آن سفینه به درستی کار نمی‌کنند. سفینه‌های فضایی بدون کنترل حرکت می‌کنند و ممکن است سقوط کنند. تا آنجا که من در مورد حادثه رازول فهمیدم، یکی از سفینه‌ها دچار همین موج‌ها شد و با سفینه دیگری برخورد کرد. هر دو به شدت آسیب دیدند. موج مغناطیسی در آن زمان احتمالاً ناشی از یک اختلال الکتریکی یا یک پدیده آب و هوایی میتونست باشه. در نتیجه هر دوشون سقوط کردند. یکی در نزدیکی نقطه تصادف و دیگری به فاصله 100 کیلومتری. همه خدمه در آن برخورد جان باختند. نیروهای ارتش شما ابتدا قطعات را جمع‌آوری کردند. این شامل بدن موجودات مرده در سفینه هم میشد. آنها تقریبا همه چیز را به عنوان فوق سری طبقه بندی کردند. آنها سفینه را برای تجزیه و تحلیل به پایگاه‌های نظامی خود بردند. اولین هدف آنها دستیابی به فناوری بود که به آنها نسبت به دشمنانشان در جنگ برتری بخشند. این ایده و همان اندازه که بدوی است پوچ نیز هست. من تاریخ شما را دقیقا نمیدانم. فکر میکنم سالهای بعد از 1949 بود یا طی برخی تحقیقات در سال 1952 یک حادثه بسیار بد رخ داد. این وضعیت را سیاستمداران و رهبران شما به بزرگان و فرمانروایان نوع من گفتند. فکر میکنم 20 یا 30 نفر از دانشمندان شما در آن تصادف جان باختند. 2 تصادف دیگر در سالهای 1950 و 1953 در قاره آمریکا رخ داد. این سفینه‌ها توانستند به خوبی از حوادث جان سالم به در ببرند. اینها از نوع سفینه‌هایی بودند که من آنها را جز اولین نوعی می‌دانم که از روی آن سفینه‌های خود را ساختید. ولی نژاد سازنده آنها با شما دشمنی داشتند. این نژاد طبیعتاً نگران کشف فناوریشان توسط گونه شما بودند و اصلاً این را نمی‌خواستند. برای جلوگیری از این امر آنها در درجه اول راه‌های دیپلماتیک را به جای روی مستقیم با شما انتخاب کردند. آنها در دهه 1960 با دولت شما تماس گرفتند. اما البته این موضوع فاش نشد. دلیل واقعی حضور آنها در اینجا مس، هیدروژن و هوا بود. اما آنها گفتند که می‌خواهند دنیاها و موجودات دیگر را کشف کنند تا اینکه نیت واقعی خود را پنهان کنند. آنها پیشنهاد کردند که اصول عملکرد که سفینه‌های خود را به شما نشان دهند. آنها در ازای آن انتظار لطف داشتند. دلیل ساده اندیشی این پیشنهاد را پذیرفتید، اما شما در واقع فریب خوردید. انسان‌ها به آنها مواد خام می‌دادند، مکان‌های امنی را برای پایگاه‌هایشان اختصاص دادند. شما با آنها اجازه دسترسی به محرمانه‌ترین داده‌های دفاعی و حتی دی ان ای خود را دادید. و همه این کارها را فقط برای به دست آوردن قدرت و فرونشاندن حرص و طمع خود برای دانش انجام دادید. البته گونه‌های بیگانه به سرعت متوجه شدند که با موجودات ساده سر کار دارند. آنها اطلاعات ساده و نادرستی در مورد فناوری خود دادند. آنها هرگز حقیقت را به شما نگفتند. آنها با اطلاعاتی که ارائه کردند شما را از نظر فناوری به خودشان وابسته نگه داشتند. ارتش و سیاستمداران شما دقیقاً 20 سال بعد به تدریج متوجه شد که فریب خورده.
در نتیجه تنش بیش از حد و اقدامات آنها فراتر از مرزهای توافقات، درگیری بین شما و گونه‌ای بیگانه شروع شد. حتی در یکی از تأسیسات زمینی درگیری نظامی رخ داد. در نتیجه گونه بیگانه در نهایت تمام تماس‌های خود را با شما قطع و شما را ترک کرد. یکی از سوالات خوانندگان مصاحبه اول این است که اولین ارتباط اصلی شما با ایف چگونه برقرار شد؟ من داستان شما را میدانم، اما آیا میتوانید یک بار دیگر اینجا آن را تکرار کنید؟ پاسخ: البته، چرا که نه. داستان حدود 2 سال پیش در سوئد شروع شد. از همان دوران جوانی به تیپ و رفتار شما علاقه زیادی داشتم. من به محض اینکه از طرف نوع خودم اجازه یافتم با ایف تماس گرفتم و وقتی ظاهر شدم بلافاصله سعی کردم اطلاعات بیشتری را جمع آوری کنم. اولا بگم که من مجاز به تماس با ظاهر واقعی خودم با انسانها نیستم. در سال 1998 بود من به دنبال نمونه‌های بیولوژیکی دورتر از اینجا در جنگل‌های دوردست، جای نزدیک ورودی دنیای خودمان، به کلبه‌ای در جنگل برخوردم. در واقع من اجازه نداشتم با شخص دیگری ارتباط برقرار کنم. من می‌خواستم با فردی که در این کلبه است صحبت کنم. ایف در را باز کرد و گفتگوی جالبی را شروع کردیم. او ظاهر انسانی شبیه سازی شده من را میدید و کاملا مطمئن بود که با یک انسان صحبت می‌کند. زبان او را خوب بلد نبودم، اما یادگیری زبان جدید آنقدرها هم سخت نیست. به او گفتم از یک کشور خارجی آمدم و وظیفه من این بود که به هر صورت شده این سرزمین را کشف کنم. در طی چند روز 3 بار به ملاقاتش رفتم. در ابتدا فقط در مورد چیزهای معمولی صحبت می‌کردیم. بعد شروع کردیم به صحبت در مورد مسائل مذهبی و زندگی انسان و به نظر می‌رسید تحت تاثیر دانش و افکار من قرار گرفته. او میگفت که گونه‌های بیگانه نباید بد باشند. این مرا خوشحال کرد. البته در آن جلسات اول نمی‌توانستم درباره همه چیز صحبت کنم چون حرفم را باور نمی‌کرد. ما جلساتی داشتیم که از جنگل شروع شد و سپس در محل اقامت او برگزار شد. در نهایت شما را با من آشنا کرد و به همین دلیل است که ما اکنون اینجا نشستیم. اگر افراد دیگری هم باشند که بخواهند با هم نوعان شما ارتباط برقرار کنند، آیا فرصتی برای این کار دارند؟ پاسخ: معمولا خیر. ما از تماس با شما اجتناب می‌کنیم. ما فقط در مناطق دورافتاده روی سد کار می‌کنیم. اگر ما نیازمند به ملاقات با افراد مختلف باشیم، از تکنیک‌های شبیه سازی شده استفاده می‌کنیم و ممکن است کسانی باشند که به دنیای من راه پیدا کنند. با این حال این می‌تواند منجر به برخی عواقب ناخوشایند مانند جاسوسی شود. تقریباً هیچ شانسی برای تماس با ما در جایی جز سطح زمین ندارید. شما حتی نمی‌توانید مستقیما با ما تماس بگیرید. فقط ما می‌توانیم از راههایی به واسطه مانند ایف با شما تماس بگیریم. میتونید موقعیت محل زندگی زیرزمینی خودتون رو توضیح بدید و بگید به چه صورت و شکل اون چجوریه؟ پاسخ: من میتوانم این کار رو انجام دهم، اما قطعا به شما نمیگویم این مکان کجاست. محل زندگی من در یکی از سکونتگاه‌های زیرزمینی کوچکتر ما در شرق اینجاست. سعی میکنم با مقیاس‌های اندازه‌گیری‌های شما بگویم تا بهتر متوجه شوید. سرزمین من غاری گنبدی شکل در فاصله تقریبی 4300 متری در زیر سطح زمین قرار دارد. این غار حدوداً 3000 سال پیش به عنوان مستعمره سازماندهی شد. بخشی از ساختار سقف بزرگ به طور مصنوعی در سنگ ادغام شد و بازسازی شد. قطر گنبد تقریباً 2.5 کیلومتر است. بلندترین نقطه گنبد 220 متر است. ما یک ساختمان ستاد داریم که معمولاً یک مرکز مذهبی است. در این حال سیستم‌های کنترل آب و هوا و روشنایی مرکزی از همانجا کنترل می‌شوند. ما 5 منبع نور مصنوعی بزرگ داریم که با هم نور یووی را در محل زندگی ما تولید می‌کنند. شرایط آب و هوایی و سیستم‌های نور در آنجا هم مثل سطح زمین عمل می‌کنند. ضمناً در آنجا 3 دودکش و 2 سیستم آسانسور داریم. منبع انرژی ما از همجوشی هسته‌ای تامین می‌شود و توصیف همه ساختمان‌ها برای شما آنطور که متوجه شدید بسیار دشوار است. شما باید خودتان زندگی ما، باغ‌های گیاهی ما، حیواناتی که پرورش می‌دهیم را ببینید تا اینها را باور کنید. آیا زمان آنها را خواهیم دید؟ پاسخ: چه کسی می‌داند؟ شاید. زمان فرصت‌های جدیدی را به ارمغان می‌آورد. سوال: چند موجود از گونه‌های شما در این کلونی زندگی می‌کنند؟ جواب: تقریباً 900 نفر. خب ما به پایان این مصاحبه رسیدیم. در آخر حرفی یا پیامی داری که بخوای از این طریق به گوش خوانندگان یا مخاطبینت برسونی؟
پاسخ: بله. کامنت های زیادی که به حرفای من داده شد، مخصوصا کامنت های منفی، منو شگفت زده کرد. اونها منو در ذهن خودشون دشمن خودشون میدونن. و البته باید بگم که من هم یک موجود طبیعی هستم. لطفاً آگاهانه فکر کنید. شما باید خودتون از الگوهای قدیمی رها کنید. نباید تحت کنترل چیزی یا کسی باشید. بالاخره شما هم یکی از ارواح آزاد هستید و این آخرین حرف من با شماست. شما هر کدوم یکی از ارواح آزاد هستید و باید آگاهانه فکر کنید. خب دوستان و همراهان عزیزم در کانال، امیدوارم از این کار لذت برده باشید. لطفاً با لایک و سابسکرایب منو حمایت کنید و در قسمت نظرات حتما به هم بگید که چطور میتونیم کارا رو ارتقا بدیم و محتوای بهتری رو در اختیار شما عزیزان بذاریم. لطفاً اگر محتوا رو مفید یافتید در اشتراک گذارش کوشا باشید. همچنین از بین دوستان و همراهان عزیزم در کانال هر کس که مایل کمک کنه و همکاری داشته باشیم در زمینه خصوصا بخش دوبله کارها، خوشحال میشم. بهم پیام بده. راههای ارتباطی اینستا، تلگرام و آدرس ایمیل در بخش توضیحات کانال هست. و باز هم ممنونم که تا به اینجا منو همراهی کردید. میزبان شما در کانال پسر جنوبی حامد هستم و تا کاری دیگر همه شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.